محسن عبدالوهاب که در فیلم نرگس منشی صحنه بود، یکی از مستندسازای خیلی خوب ما بودن و هستن. در واقع مشورتی خواست از من برای ساختن اولین فیلم بلند سینماییش که 3 اپیزودی بود. خیلی قصه جذابی هم داشت و از من خواستن کمک بگیرن به خاطر اینکه اصلا بودجه هم نداشتن، شاید مثلا دستیاری کسی رو بتونم معرفی کنم. خیلی فیلم محترمی بود، خیلی فیلمنامه خوبی بود. من گفتم نه، من خودم میام هر کمکی دستم بر بیاد میکنم برای اینکه این فیلم ساخته بشه. و من بعد یه خونه رو درست میکردم و صحبت این بود که بچه‌هایی که رفتن سفر و نیستن، عکسای قاب شده‌ای رو به در دیوار زده بودیم. از جمله یکیشون رو خیلی شخصی گذاشتم. عکسی هستش از مادر من با 2 برادرای کوچیکتر از خودم که تو عکسن و توی یه پلان این دیده میشه. اینو برای ثبت در تاریخ و علایق شخصی خودم گذاشتم. و نکته این بود که چرا من نیستم توی اون عکس. مادرم تعریف میکنه وقتی که رفتیم عکاس خونه که عکس بگیریم با هم دیگه، من عکسایی رو که رو در و دیوار میدیدم فکر میکردم که اگر ما بریم جلوی اون دوربین بزرگ زیر اون نورا و از همون عکس بگیرن، ما هم تبدیل به این عکس‌ها میشیم و من دیگه بیبیمو نمیبینم. و انقدر بیبیمو دوست داشتم که برای اینکه نکنه اتفاقی برام بیفته که نتونم ببینم، حاضر نشدم که اونجا عکس بندازم. درست مثل انسان‌های فکر کنم اقوام ابتدایی راجع به عکس تصور داشتم اون موقع بچگی. تعمیرکار نباشه از کجا میدونی تلویزیون خرابه؟ ها اتفاقی شده کسی شنیده؟ از محمد میپرسی. به محمد زنگ نزنی. به اون بگی الان میگه بره فردا بیاد. مگه نگفت در رو هر کسی باز نکنه؟ شماره محمد بگو. مگه نگو به هوای خوندن کنتور میریزن تو خونه های مردم، اسباب اساسیه‌شون رو جمع میکنن، صاحبخونه رو خفه میکنن؟ اینا رو به ما گفت یا نگفت؟ گفت دیگه. آخرش هم میاد با من توی دعوایی میگیره. سریال آبپریا سریالی بودش که با مرضیه برومند داشتم بعد از چند تا همکاری دیگه‌ای که پراکنده قبلا با هم داشتیم. این سریال به نظر من خیلی سریال جذابی بود. حیف شد در زمان نمایشش خوب دیده نشد. خانم برومند سریالاش معمولا خیلی موفقه، خیلی خوب با تماشاگر تلویزیونی خودش ارتباط برقرار میکنه، خیلی میدونه که چه میخواد بکنه و چیزی که میخواد انجام بده معمولا بار آموزشی داره، بار فرهنگی داره. در این مورد به خصوص هم تم اصلی که حاکم بر این قصه بود که قصه افسانه‌ای اومدن چند تا پری به دنیای معاصر و یک فانتزی خیلی خیلی جذابی درست میکرد. مسئله حفظ محیط زیست بود و مشکلات آلودگی ها و اینایی که بشر مرتکب میشه. خیلی خوشحال بودم که تو این کار دارم همکاری میکنم به دلیل هدف گذاری خود پروژه و نوع فانتزی که بایستی من حالا اون فضا رو باید به وجود می آوردم. از سی جی و وی اف ایکس هم باید استفاده می کردیم، باید اون قصر معلق در آسمان ها رو می ساختیم که خب واقعا وجود خارجی نداره. این من باید تخیل می کردم و ضمناً اجرا می کردم. به هر حال وقتی که ما درگیر یه همچین پروژه‌ای هستیم، پلاتو می‌خوایم، جایی که بتونیم این دکورها رو بسازیم. در نبود پلاتوهای استاندارد در سینمای ایران یکی از نیازهای زیرساختی که سالیان ساله واقعا بهش توجه جدی نشده، چند تا پروژه نصف نیمه هم فقط در این زمینه مطرح شده، مثل آخریش هشتگرد فکر میکنم باید باشه که به سرانجام هم نرسید. ما فاقد پلاتوهای استاندارد هستیم. در نتیجه شما تصور کنید که تمام دکورهایی رو که من بایستی میزدم برای این سریال، اون قصر و غیره، بایستی در یکی از انبارهای ماشین‌های اسقاطی سازمان گوشت در تهران پارس ما می‌رفتیم اونجا رو تبدیل می‌کردیم به فضایی برای فیلم برداری. یعنی خب در شرایطی خیلی سرد، گرمایش اونجا، نور اونجا، به هر حال امکانات جنبی که بایستی داشته باشه که نداشت و اینطوری به هر حال اون صحنه‌ها رو آماده کردیم.
سال 89 البته اینم بگم یه کار کوتاهی رو من در خدمت خانم بنی اعتماد بودم. یه مهد کودکی بود که باران کوثری اونجا میرفت. خانم بنی اعتماد خیلی براش جالب بود که بدونه مثلا بعد از این همه سال تو اون مهد کودک اون محیط اینا چجوریه. سال 88 بود، در اوج همون درگیریایی که در سطح شهر بود و ما چند روزی رفتیم و یک مستندی به اسم فردا میبینمت الینا این رو اونجا کار کردیم و حیرت انگیز بود که چجوری وقایع بیرون منعکس میشه در دنیای کودکانگی همین بچهای مهد کودک. کسی اصلا فکرشو نمیکرد تمام مسائلی رو که در جامعه داشت میگذشت، برخوردها، درگیری‌ها، تمام اون التهابی که در سطح شهر بود منتقل میشد به این بچهای کوچیک. یه آدمه نمیدونم خودشو میخواست بندازه پایین، رفته بود بالای یه بلندی یه عکس گرفته بود دستش. بابا رفته بود بانک که کار کنه ولی یه پسر رو جرس عقل گیر کرده بود، من خواست بیاد بیرون بعد نشد. ماشین ما رو کشت. چجوری ماشین شما رو کشتن؟ همجا با کفک. خیلی اصرار به خانم بنی اعتماد میکرد که باید کار بکنن. ایده رو داشتن که بیان، چون نمیخوان پروانه ساخت بگیرن، چون نمیخوان برن با دولت شمقدری و اینا اصلا حرف بزنن، اینو به عنوان یه اصل برای خودشون گذاشته بودن که من از اینها مجوز نمیگیرم برای کار کردن. در نتیجه فیلم کوتاه میتونست بسازه با مجوز خود انجمن فیلم کوتاه، اون دیگه مشکلی نبود. پس گفت من چند تا فیلم کوتاه میسازم، شاید اینا سرهم بشه یه فیلم بلند که شد قصه ها. در واقع پیگیری سرنوشت شخصیت فیلماشون در فیلم‌های مختلفشون در روزگار فعلی، که خب ایده خیلی جذابی بود. از همون مراحل اول نوشتن با آقای مصطفی می نوشتن من در جریان بودم. بعضی از اپیزودها کاملا تغییر پیدا کرد به دلایلی، مثلا اپیزود نوبر کردانی که با حضور آقای انتظامی بستی کار میشد به دلیل نظراتی که آقای انتظامی داشتن و قابل قبولم نبود واقعا، تغییر پیدا کرد و تبدیل به چیز دیگری شد. اما به هر صورت پروژه‌ای بودش که همه داوطلبانه اومدن کمک کردن بدون هیچ چشم داشتی تا خانم بنی اعتماد بتونن این مجموعه رو بسازن. یه نام از طرف حاج آقا رسول رحمانیه. من شوهرش هستم. به چه مناسبت این نامه؟ من وکیل آقای رسول رحمانی هستم. این نامه مربوط به خانم شماست. میگیری من چی میگم؟ من شوهرش هستم، نه با بفهمم این نامه چیه؟ نگفتم شما نباید بفهمین، گفتم باید نامه رو به خودشون بدم. اولا نوبر خانه نیست، بعدش هم اون آقا بیجا کردن نامه برای زن شوهردار میفرستن. آقای عزیز عصبانی نشین. چی؟ من باید مطمئن میشدم این نامه به دست نوبر کردانی میرسه. شما شوهرشونین، بفرمایید خودتون بهشون بدین. اینم کارت من. بفرمایید. خداحافظ شما. حمید امجد برای اولین بار میخواست تجربه فیلمسازی بکنه و فیلم ساخته شد. به عنوان طراح توی اون فیلم حضور داشتم و خیلی دکور ساختیم. خاطرم هستش که اوس کاظم فریبرزی از دکوراتورهای خیلی خیلی قدیمی دیگه پیر شده بود و شاگرد یکی از دکوراتورهای سابق من که الان خودش دیگه دکوراتور شده بود اون رو آورده بود سر کار. برای من خیلی غم انگیز بود، خیلی غم انگیز بود که اوس کاظمی که یه زمانی خودش اوستای تمام دکوراتورها بود، زیر نظر خاکدان تمام مثلا شهرک غزالی رو کار کرده بود و دکورای عظیمی میزد. خب الان تو این سن و سال خیلی سراغش نمیرن و باعث توسط یه دکوراتور خیلی جوان دعوت به کار بشه. در ایران نوین که کار میکردم یکی از کسانی که فیلم کوتاه میساخت و جز گروهی بودن که تیزرهای تبلیغاتی درست میکردن، شهرام مکری جوون با استعدادی بود، یعنی خارق العاده این بچه با استعداد بود و یه ویژگی عجیب غریبی داشت. پیشنهاد کرد که یک ایده رو که داره
ایران نوین سرمایه‌گذاری بکنه و با واقعا حداقل هزینه، چون همش بچه تئاتری بودن و اینا. فیلم ماهی و گربه رو من کمک کردم که بتونه بسازه و طراحی هم کردم. یعنی هم در واقع به عنوان اون نقشی که من در ایران نوین داشتم در بخش سینماییش، راه اندازی پروژه سینمایی حمایت کردم، هم به عنوان طراح. اوکی این طرف نشون کنیم به عنوان این علامت اینجا میذاریم. آره اینا دیگه این هدفون هم نوشتیم اینجا فعلا، یعنی اینه. ولی بعداً اینجا واقعا یه علامت مشخص میذاریم که شما این اونورش بیسیم. این چوبا رو هم میذاریم برای اینکه شما مسیرتون رو پیدا کنید. چرخیدن قشنگه. به غیر از اون که خواهرزاده دیگه نداشت. آره مرده. فیلم خیلی فیلم جذابی به نظر من، یکی از بهترین فیلم‌های چند سال اخیر سینمای ایران اصلا هست. یک تجربه منحصر به فرده و کار طراحیش هم خیلی سخت بود، خیلی سخت بود. یعنی فیلمنامه‌ای رو که اول خوندیم، که اولین سوال من از شهرام این بود که خب اینو که نوشتی معلومه که یه جغرافی رو در نظر داری، یه جایی رو در نظر داری که بر اساسش نوشتی، کنار دریاست و از جنگل عبور میکنن و اینا. گفت آره طرفای مثلا انزلی یه جایی رو دیدیم. گفتم ولی خب اینو دقت کردی که مثلا مشکل صدا هست، بس این مسیر طی بشه تا این دیالوگا گفته بشه، چون اصلی ترین ویژگی اون فیلمی بود که همه فیلم قرار بود در یک پلان فیلم برداری بشه. 126 دقیقه رو ما در یک پلان بایستی فیلم برداری می‌کردیم. در نتیجه تمام دیالوگ‌ها، طول دیالوگ‌ها با طول مسیری که طی میشه و اینا باید با هم همخوانی داشت. نمیشد اینا رو کات کرد. لوکیشن‌ها باید به هم پیوسته می بود، در کنار هم قرار می گرفت و خب این اولین معضل بود. در نتیجه ما شروع کردیم از آستارا تا مازندران تمام کناره دریای خزر رو فرستادیم، فیلم گرفتن و عکس گرفتن. اینا معلوم شد همه جا دارن ویلاسازی کردن، یعنی جای سالمی در واقع نبود که این ترکیب رو ما بتونیم پیدا کنیم. بعد پیشنهاد کردم که خب حالا ما از خیر دریا بگذریم، به یک برکه فکر بکنیم. این برکه‌ای که این کمپ مثلا بچهای جوونی که اونجا میخوان بیان کمپ بادبرک بازی دارن اونجا مستقر بشن. این کمپ رو هم در جاهای مختلفی باز فکر کردیم تا اینکه خیلی اتفاقی شاید سقالکسر یه برکه آب رو یه تصویری بهمون نشون دادن. ما رفتیم، اتفاقا اول که دیدیم خیلی راضی نبودیم، رفتیم مرداب انزلی رو هم دیدیم و دیدیم نه اونجا اصلا نمیشه کار بکنیم. برگشتیم دو مرتبه به چشم خریدار این برکه رو بررسی کردیم و حاشیه‌اش رو، منطقه جنگلی اطرافش رو، و بالاخره جانمایی‌ها رو پیدا کردیم و قرار شد که بر این اساس دو مرتبه بازنویسی رو انجام بده. شهرام بازنویسی انجام شد، توش من یک دکورایی ساختم، کلی عملیات راهسازی انجام دادیم. از همون ابتدا جهانی رو که بایستی در فیلم تصویر میشد، یک جهان مخوف هولناک با شرایط اقلیمی اونجا و حالا دکورایی که ساخته شد و فضایی که ساخته شد و لباسایی که در اون زمینه بایستی درست عمل میکردن، یعنی اینکه به عنوان لکه‌های رنگی از دور ما اینا رو میدیدیم، چون نه تنها در یک پلان اتفاق میافتاد، در واقع یک رویداد و یک اتفاق رو ما 3 بار از زوایای مختلف میدیدیم، مثل یک کار کوبیستی. 3 بار داشتیم از 3 زاویه مختلف انگار یک حادثه رو میدیدیم بدون که قطع بشه. در واقع تعریف جدید از پلان در سینما داشت میداد. ببخشید ترسوندمتون. یهو جا خوردم، داشتم موزیک گوش میدادم. به هر حال ببخشید، عذر میخوام، معذرت میخوام.
فیلم خیلی دشوار بود به هر حال به سرانجام رسوندنش، برای اینکه ما در شرایط جوی بدی هم کار میکردیم. درست تو بهمن اسفند مشغول کار بودیم و بارندگی‌ها و زمین گل و حتما هم باید هوا ابری میشد برای اینکه راکوردهای نوری بین توی جنگل بیرون جنگل اینا در واقع در نظر گرفته میشد. فیلم تموم شد. فیلم در فکر کنم بهار سال بعد پست پروداکشنش انجام شد، برای جشنواره ونیز فرستاده شد، اونجا پذیرفته شد و در نمایشی که منم خوشبختانه حضور داشتم جایزه اول بخش افق رو گرفت. بعد از اون در جشنواره‌های متعددی جوایزی رو واقعا درو کرد. ظرف 1-2 سال بعد خیلی جایزه گرفت و نقدای فوق‌العاده خوبی فیلم گرفتش از طرف منتقدان بزرگ شناخته شده دنیا. آخه تو ما فانوس ممنوعه. چرا؟ ما پارسال رفتیم آتیساز، خونه یکی از بچه‌ها که بادبادکامون رو بفرستیم بالا. اصلا یه دونه دلتا داشت از این قدیمی‌ها که 2 بند میخوره پشتش. 18-20. آره. بادبادکامون رو فرستادیم بالا، رفت رو 300 متر. مال اصلا رو 300 متر بند برید مستقیم ما سمت صورتش. خورد تو چش سمت راستش. از اون روز رنگ چشش عوض شد. کلی رفتیم دکتر ولی درست نشد. هیجا بعدم گفت من همینجوری خوبم، میخوام همینجوری باشم. ولی به نظرم اصل خودش هم راضیه. اون چیزایی میبینه که بقیه نمیتونن ببینن. اینم خیلی حالش خوب میکنه. از اون شب کلا ساکت‌تر از همیشه شد. همش هم به یه جایی خیره میشه. فکر کنم آدم ها رو یه جور دیگه میکنه. نه فقط آدم ها، درخت ها رو، آسمان رو، همه چی. سال 93 یه نمایش پلنگ صورتی رو برای آرمند دشتارایی که اونم یه فانتزی خیلی عجیب غریبی بود طراحی کردم با کمک خانم بنی اعتماد، مجتبی میرطهماسب و محسن عبدالوهاب. یک تیزر برای محک درست کردیم برای اینکه اینا بتونن در نمایشایی که میخوان کمک جلب کنن به نمایش در بیارن. دوره‌ای که ما میرفتیم بیمارستان برای اینکه این فیلم رو آماده بکنیم، ایده پردازی و بعدم اجراش بکنیم، برای من تجربه مغتنمی بود. اصلا اون فضایی که حاکم بود بر بیمارستان محک. مقدمات ساختن فیلم هجوم، دومین پروژه شهرام مکری. ما در سال 94 شروع کردیم، سال 95 تمرین‌ها و اینا انجام شد و فیلم برداری شد. اونم باز یک فیلم تک پلانه بود. در واقع حالا به شوخیمون اونه که تک پلانه نبود، چون یه پلان در 15 ثانیه آخرش اضافه میشد، 2 پلان میشد، ولی یک پلان طولانی با یه پلان خیلی خیلی کوتاه. توی ورزشگاه باید میگذشت. فیلم آخرالزمانی بود، نباید زمان مشخصی می داشت، نباید اشاره‌ای به زمان حاضر می شد و ما بعد از جستجوی خیلی زیاد بالاخره یک ورزشگاهی رو، ورزشگاه کارگران بود، خیلی قدیمی هم هستش، تو دروازه غار پیدا کردیم و اونجا من دکور زدم، تغییرات دادم مفصل، خیلی خیلی تغییرات اساسی اونجا دادیم برای اینکه بتونه منطبق بشه با قصه‌ای که نوشته شده بود و قصه فارغ از به هر حال یه فضای قبلا دیده شده بود. درچه بایستی 2 مرتبه بازنویسی میشد، من بعد یه کاری میکردم، فیلمنامه بایستی تغییراتی میکرد، ولی خیلی هیجان انگیز بود. یعنی حتی در طول تمرین ها هم ایده هایی پیش می اومد که میتونست منجر به این بشه که ما یک تغییراتی بدیم، یک شرایط جدیدتری رو فراهم بکنیم تا مثلا یه اتاقی رو توش فیلم برداری کنیم و بعد غیبش کنیم یا مثلا چه میدونم بنارش بکنیم. خب اینا واقعا در طول فیلم برداری پیش اومد، اما خیلی سریع سعی کردیم همه ایده های درخشانی رو که شهرام مکری به ذهنش میرسید کمک کنیم تا اتفاق بیفته. اصلا میخوان جناب سرگار درتون شلوار صورتی بشه؟ جناب سرگار خوششون میاد. نه خوششون میاد. براتون یه غریه میاد.
نکی از این کارو بعدشون نمیومده. تویی نکنه. دقیقاً که تویی کردن ها؟ به تویی میکنی؟ ها خفه خون گرفتی؟ تویی میکنی. دقیقاً که تویی کردن. یعنی تو بیاد باشگاهتون شلوار صورتی بشه بهتون تویی کرده. چه سخت بزن. جناب سروان بس جناب سروان برو بیرون بعد از 30 خورده ای سال آرپیک باغناصریانی رو که باعث شده بود که من اصلا به سینما بیام و طراح بود و من یکی از الگوهای زندگیم هست، بعد از 30 خورده ای سال به نظرم رسید که حالا ما میتونیم بدون سانسور کاراش رو به نمایش در بیاریم. یه چند نفری از جوانای نسل جدید بودن که آرپیک رو که کشف کرده بودن به عنوان طراح قدیمی، با منم تماس گرفتن و من دیگه هر کمکی از دستم برمی اومد کردم. خیلی از چیزای آرپیک که پیشم بود رو تو نمایشگاه بردم، در واقع کمک کردم که نمایشگاه به بهترین شکل خودش برگزار بشه. خیلی راضیم از این کاری که در اون سال انجام دادم.